خب ما با دوستای گل سلام. من دوسری روز پیش کستم یک تقریبا دوسری دانه ویدیو جور کردم درباره از اینکه ما رفلکت منم درباره کامیابی کسته. امی ویدیو کسته تسلسل امزو است. من از اینکه ما که سه کانسپت را که برای شما کسته پیش منم. البته ریفلکشن از من نی است. می آرسی آیدیا کسته تایم تستید است. هزارها نفر کسته اینا تجربه کرده. بلکه ما اگر ایتر بگم بعضی آیدیاش کسته جنریشنز اوور جنریشنز کسته دیولپ شده، یعنی چند نسل تجربه انسان ها کسته یک جایی که کده از او کسته برو بدر شده و چند آیدیا دیگه ازی کسته پس پشت چی ریسرچ است، کلان ریسرچ است و مردم ها کسته این چیزار کسته مان مونه. اگر چی کانسپت چی تصور شرماز خاطر از انتخاب کردن که بسیار ساده است. هر کس کسته عملی است، ساده است، هر کس میتونه من زندگی کسته او را پیاده کنه و عرصه از این تصورات کسته صرف یک چیز را شما میده که شما کسته چطور سوچ منین درباره وقت، درباره زندگی کسته چطور سوچ منین. خب سه عرصه از این ایده کسته تعلق شی قد سه ایریه زندگی هر شخص است. منی زو کسته اسکیل دیولپمنت یا تعلیم منیش مگی، دویم کسته کریر کسته یا کی مطلب مو کار که شما منین پیشه که شما اختیار منین مریضو کی کار منین تایم سپندینگ اوور لایف تایم کسته دوانین یعنی عمر شما ما کسته میانگی نزوری یا مطلب ایوریج زور ما 40 years گرفتم 40 سال کسته گرفتم و علاوه ازو کی ریترن شما کی پیسه کی کمای منین معلوم داره برای پیسه شما مقصد که سکیلز دیولپ منین سالها برای سپین منین پیسه سپین تایم سپین بس مورن کارن بس برای کارم خو شما زحمت میکشن خونجگرین از برای که پیسه نخو لازمی از پیسه شما گو ریترن میخواین کسته بس امور کسته بهتر ریترن از او کسته یعنی اینوستمنت طریقه شی یعنی عرصه تاپیک که ما برای کسته شما رو میخوایم او قد شما کسته سه کانسپت کسته شیر کنه. خب نمیخوایم کسته زیاد تمهید بگم بوری دایرکت کسته دبلی تاپیک اول نه چیزا کسته درباره اسکیلز دیولپمنت است. خب دیگه شما شاید شنیده باشین 10 hours رول کسته منج کسته روی چیزا کسته کیمرا یک دانه ساده کلکولیشن روی دروی شما کسته نشون که مطابق کلکولیشن را ما کدام این کسته based on 10 hours رول است، یعنی 10,000 घंटा کسته برای اینکه شما یک اسکیلز را برایشی استاد شونین ماسترز کنین برای زو کسته مگه تقریبا 10,000 hours پرکتیس کار است. خب فرض کو که شما میخواین کسته رایتر جور شونین ما رایتر مثالش میدم شما میتونین کسته میر دبلی anything کسته شما اپلای کنین. فرض که شما میخواین یک خوب رایتر جور شونین. خب اگر فرض کو برای زی کسته که برای زی ماسترز رایتر یک دونه خوب رایتر جور شونین شما کسته کم سے کم باید 10,000 hours کسته برای پرکتیس کنین. فرض کنو که شما کسته مگن یار ما کسته هر روز 1 घंटा ضرور بلی رایتینگ کسته سپند بغیر ناغه پورا سال کسته. خب مرا کسته چقدر تایم میلگه که ما یک دونه خوب رایتر کسته برای جور شون. اگر شما فرض کنین که 1 घंटा در روز کسته سپند کنین چرکی برای زو ماستر جوشتو شما کسته 10,000 hours د کار دارین و من یک سال کسته 365 روز است. اگر شما کسته تقسیم کنین شما کسته تقریبا 27,000 بخشش باشه غلط گفتم 27 سال و 27 نیم سال تقریبا حساب کن. خب عمر بر موقع 27 سال تقریبا شما 27 سال میلگه اگر شما روزانه 1 घंटा کسته پرکتیس کن و ایرم شما اندازه زده میتونین که برای اینکه شما روزانه 1 घंटा لیکایی کن برای اینکه شما باید بشنین بخوانین برای اینکه شما بشنین سوچ کنین یعنی برای 1 घंटा رایتینگ شما باید فول چند घंटे دیگه بخوانین در مقابل یا چند घंटा خوب صحیح دیپ تینکینگ کن درباره کسته. پس شما پس مقصد از ما از خاطر ازی بود که بگم که برای اینکه شما یک اسکیلز دیولپ کنین اون اسکیلز کسته ماسترز باشین یعنی خوب بهترین استاد برای اینکه کسته جور شین یا خوب که مطابق گو امپکت برای اینکه کسته بیندختن شما تقریبا اگر روزانه 1 घंटा پرکتیس کن 27 سال کسته میلگه. ما ریپیت منم گبر از خاطر ازی که بگم که یارم یمی گب کسته چقدر اهمیت داره چیزا داره بزمزو خاطر کسته پرکتیس روزانه بدو بسیار ضروره، دیسپلین بدو برای زیاد ضروره. اگر شما مطلب حوصله کن زیاد بگن یار ما کسته میخوایم کسته خوب
چیزا جور شدم و کمیتید هستم من این کستا ما کستا روزانه 2 گنته کستا لکاینم 2 گنته کستا پرکتیس نم بزمور کستا مطبع 27 سال شما تقسیم 2 کنین شما تقریبا کستا 13.5 سال کستا میلگه مطلب اگر شما روزانه 2 گنته اگر تو بگی نه ما فول کمیتید رونگه اسکول وریم روزانه 4 گنته پرکتیس منم که کم مطلب مشکل معلوم میشه بریزو کستم شما تقریبا کستا 6.5 تا سال کستا بلیش میلگه مطلب یک مقصد از 10 hours رول را نشوده دو این بود که برای شما که میخواین گوی واقعی منی گو چیز استاد جوشنه گو چیز جوشنین شما روزانه پرکتیس ضرورت دارین دیسپلین بدو بریزو ضرورت دارین روزانه 1 گنته 2 گنته 4 گنته این چیزا کست امپورتنت از خاطر ازی اگر روزانه 1 گنته پرکتیس نین بغیر ناغا 27 سال 2 گنته پرکتیس نین 13.5 سال 4 گنته پرکتیس منین 6.5 سال دیگه اینی چیزا کست بسیار اهم هستن و دزی دور که ما میشنی از خاطر ازو ما میخواست میر بگم دزی دور که ما میشنی شما از یک اسکیل که زیاد اسکیل دکار دارن شما اگر میخواین گو کریتیو کار کن شما اگر میخواین واقعی گو نو چیز برو بدر کن یا گو نو چیز ایجاد کن یا گو نو چیز واقعی که به زندگی شما گو کلان امپکت داشته باشن برای خودون شما کسته هم برای معاشره شما ضرورت دارین که 2 اسکیل یا 2 اسکیل که زیاد کسته دیولپ کن ما شما یک مثال بدم فرض کو که شما کسته مورین میخوانین یا گودن سرجن جورم شن اگر شما میتونین خوب بهترین سرجن باشین خب لیکن اگر شما قد ازی کسته اگر یک خوب انجینیر هم باشین بس شما میتونین که یگو تر دیوایس جور کن یگو تر آله جور کن که بیخی همو سرجری را شیپ شرکست شما چنج کنه یعنی اگر شما یک دن اسکیلز دارین ستیل شما مریضار کسته علاج چمونین سرجری شمونین لیکن اگر قد ازو یک دن خوب انجینیر جور شن شما میتونین فول نو سامان کسته برای سرجری جور کنه میتونین شما گو فول نو پرودکٹسی میڈیکل والا کسته جور کنه که نه صرف کسته برای امزو مریضای که شما در علاج نین بلکه لایف یک گلوک دکترار چنج نین لایف یک گلوک مریضار دیگر چنج نین او مریضای که برای همیشه پیش شما مای یعنی شما صرف قد ایڈیشنی قد یک اضافه کدو یک نو اسکیلز کسته شما میتونین توتالی هم فیلدی پرکتیس خور توتال کسته منیزو کسته چنج کن ما یک ساینتیست را کسته گوش میکردم گفت ما کسته 10 سال رول دارم یعنی ما کسته برای یک فیلد یا برای یک تاپیک یا برای یک سبجیکت کسته ما 10 سال کار منم لیکن بعد 10 سال چرکی تو منیزو فیلد کلو کمفورتیبل مشی چرکی رن اوت اف تقریبا ایدیاز مشی همزو خاطر پرودکتیویتی لو چیزیم کسته لو مشه بازم خاطر 10 سال بعد ما کسته توتالی یک نو سبجیکت میگیرم یک نو تاپیک میگیرم یک نو فیلد کسته طرف شی مورم تاکي پرودکتیویتی لیول از ما کسته زیاد چنم زو خاطر د دور از مو از یک اسکیلز کده از زیاد ضرورت از است که یک اسکیل که شما زیاد چیزا کن و ما دوباره کسته کلکولیشن خواهم دوباره میخوایم ریپیت کن برای یک اسکیلز دیولپ کدو اگر شما میخواین استاد باشین منیش کسته برای یک دنیش کسته دیولپ کدو شما اگر روزانه 1 گنته پرکتیس منین شما را 27 سال زیاد دکار داره ورم شما روزانه بغیر نگاه پرکتیس کن اگر شما 2 گنته منین 13.5 سال کسته شما تقریبا ملک این مطابق کسته دزین خوب بگیرین خب فرض کو که شما اسکیلز دیولپ کردین اسکول رفتین از اسکول کسته برو بدرشتین شما میخواین کسته برای جاب مارکت واین کریر کسته گیسی دیگهش کسته کلکولیشنز مایر کسته ما 80,000 hours رول میگم شما میتونین سرچ کن مطلب 80,000 hours کسته شما چیزا کن سرچ کن شما کسته یک توتال یک وبسایت میام شو پوره یک ارگانایزیشن هسته که درباره ازی کسته مردم را گاید منه که مگه یار شما برای یک کریر خو کسته شما اگر دو 40 سال کسته که کار کنین من یک فیلد کسته مطلب مو جاب شما منین 40 سال مطلب اینا چیزیش داده از 40 سال بعد تو ریتایر میشی دیگه 40 سال شما اسپین شما کسته برای زو تقریبا 80,000 اور کسته اسپین منین زو کسته بس امی 80,000 اور در کسته شما میخواین چیکار کنین شما میتونین قدم زی 80,000 اور صرف بای از یک شما کدام فیلد انتخاب کنین یا کدام ایریا پرکتیس خود انتخاب کنین صرف برای سوچ کدو شما میتونین کنزی
بله لایفی دیگه کسته امپکت بندختن یا متمنی دنیا که متى پرسینگ مسائل است مسائلی که واقعی کسته در برای دنیا کسته در اثر انداز میشه شما میتونین برای زو کسته اثر انداز شن بوری والا می 80000 hours کسته میره کم کلکولیشن شاول بیری بس کم کسته دواریش کسته گپ مزنی دیگه کلکولیشن زما بریشم کدوم کسته ما کاریر مگم فرض کو کی شما مورن کو جاب منین زو جاب کسته شما کسته روزانه 8 घंटा کارنین و هفته 5 روز کسته کارنین پس اگر شما کسته 5 روز د ویک د پر هفته که شما کار منین د سال کسته د یک ویک کسته شما د یک ماه د یک هفته کسته شما 40 घंटा کسته کار منین بس د پورا سال کسته شما کسته 52 هفته کسته کار منین منی 40 سال کسته شما کسته 2080 هفته کسته کار منین و اگر شما کسته د منیزی 40 سال بس شما کسته تقریبا 83200 घंटा کسته کار منین مطلب ما کسته دوباره کلکولیشن خود ساده زبان میگم که اگر شما کسته روزی 8 घंटा کار منین هفته 5 روز کسته کار منین و شما دمانی پورا سال چھٹیت نمونین پورا هفتهش کسته کار منین و امیتر کسته شما 40 سال مسلسل امیتر کار منین که مطلب تقریبا امکانت نیه که انسانی تر کار بیتنه بازم کسته شما 83000 و 83200 hours کسته کار منین 83200 घंटा کسته شما کسته کار منین دیگه یالی خو لازمی که انسان در دوران ویکیشن مورا برای چھٹی مورا ناجور میشه فیملی لیو میگره و غیره کسته دغول بعضی هم میتونه کار ایله کنه بور دغول ایژوکیشن بوره یا مطلب گوی تر چیزای دیگه مای که انسان کسته دغولی کار کسته بریک میگره یا مثلا تو پارت تایم کار لازمی نیست که تو 40 घंटे این اور کار نی خو مقدار ازی 80000 اور زور کسته بسیار مقدارش کم نه خو فرض کنی که تر انسان است که او د پورا عمر کسته 40 سال کسته کار دورانی کار شسته منیزو کسته 80000 بس هر کس کی باشه مطلب میشنه سوچ من یار که ما 80 مطلب ما منیزی دنیا که ما مایم یک شورت اماونتی آورز دارم یک شورت اماونتی تایم کسته ما دارم و ایرم کسته که ما از منیزی 80000 شرکی تقریبا ما بریزی کی سپیند منم ازی کسته چیز ما میتونم برای دنیا کسته امپکت بندختم یک طریقه شی است که مطلب نرمالی مردمان تر سوچ نه که یار مثلا ما می کاریر که ما میکنم یا می جاب را که ما منیش منم انتخاب منو می کستمر چقدر پیسه میده یک کستمر چقدر بونس میده یک کستمر چقدر مطلب چیزا میده این صحیح سوچ است ما طرفداری زیر منم لیکن شما این طرح میتون سوچ کن که یار ما اگر 80000 اور خو که ما سپیندم یا کستم بیل مر پی کنه مطلب کستم مرا پیسه بیده کستا هم کستا مرا صحیح ریٹائرمنٹ بده هم صحیح مرا هیلث ولا کستا چیزای مر کستا کور کنه چرکی چیزا کستا امپورتنت ویکیشن مر کور کنه این چیزا کستا امپورتنت علاوه ازی ما آیا چه قسمه امپکت مینداختم امپکت کستا شما چطور میگیرن که مثلا فرض عالمی که ما کارنم از این ما زندگی چند نفرار کستا بلیش کستا اثر اندازم شم زندگی یک نفرمونی دو نفرمونی 100 نفرمونی 1000 نفرمونی یک لگ نفرمونی 1 میلیون نفرمونی بعض کاراو ترم است که جنریشنز کمینگ جنریشنز رکمونه پورا نسلار کسته کار منه مطمئن شما یک مثال دادم که فرض مثال اگر شما سرجن باشین شما انجینیرینگ هم خوانده باشین شما اردوشین کمباین کن شما میتون برای سرجری توتالی یک نوع آله جور کن که منیزو کسته چیزا کنه توتالی هم فیلد سرجری کسته ونش کسته چنج کنه و خوب بخید نسل ها کسته چیزا مورا اثر ازو کسته امپیکت مورا وجه ازی که ما قچمو ذکر کردم وجه شی بود که خاص طور پر نوجوانا دوستای ازمو که چاہے که دختره چاہے که بچه که های سکول مورین یا کالج مورین یا که یونیورسیتی مورین شما که وقتی که ماین منی کریر که ماین لازمی است که شما بشنه سوچ کن چرک شما یک کلان حصی عمر خور کسته شما منی جاب مارکت سپیند منی بس برای شما کسته لازم است خاص طور پر از روی قوم که از دیگه قوم کسته تای پایه
مدهالة زوال است و مسائل از مکست پور است. یک کٹا کٹا مسئله رو بگیرین بشن سوچ کن دوارش که مطلب یعنی مسئله قوم است، یعنی مسئله دنیا است، یعنی مسئله پوره انسانیت است. ما همین فیلد که ما گرفتم اکسپرتیز که ما دارم، چای که شما منی رایتینگ هستین، چای که منی آرتس هستین، چای که شما منی بیسیک ساینسز هستین، یا چای که شما منی تکنیکال فیلد هستین، چای که شما منی فایننس هستین، به هر حال یا منی هیلت هستین، منی هر فیلد که شما که مورین بشنین مطلب سوچ کنن که همین کار که ما اونم امزی ما چقدر امپکت مینداختم. یعنی باز چیزا که است من انگلیسی مطلب های امپکت والا که است کلو چیزا میشه که میگه یار می کار که منو می که چقدر سوشال امپکت که است مینداخته. صرف مقصد دیگه باز من می بود که یک سه کامیابی این میم است که علاوه از اینکه شما خودتون شما کامیاب جور شدین، شما بهترین معاشره رم کسته پیش ببرین. یعنی کسته یک چیزی یک ریفلکشن از ما کسته ریفلکشن از ما خیر که از آرام مردم کسته دوباره از کسته سوچ ننور کسته پرکتیس منن. ما میخوایم که می سی کلچر از ما باشه، می سی مایند سیت از ما کسته جور شد. برای یک سی دیگهش کسته ما برم باید کسته چیزا کسته دوباره گوگل کسته میخوایم کسته شما نشو بدم و او ایسا کسته ایسه چیز است ایسه زی است که شما اینکام منین وقتی شما بله جاب مورین خلازمی شما رو گو پیسه ملام شه بزو پیسه رو کسته شما میخوایم چیزا در کجا کسته چیزا کن شما چطور کسته او رو اینوست کن که ریترن از او کسته شما رو زیاد چونه. چرا شما برای پیسه کامی کدو کسته شما باید مجبور که سی لایف خوربیتین دیگه 8 گنته آورز که شما کار نین در روز یا 40 گنته در ویک شما کار که منین در بدلی از که شما پیسه ملام شه. اگر شما صرف هم یک 3000 کسته شما بچت کن شما چی قضا میشه، یا اگر مور در بدلیش اگر شما اینوست کن، اگر شما اینوستمنت شما کسته کمپاوند که میشه اینوستمنت شما اوور ایرز که جمع میشه او چی قضا مطلب منی شما کسته اور میتونه اضافه کنه. خب اینی کسته بسیار امپورتنت چرا که تایم از مانی دیگه. شما اگر حساب کنید که اگر در بدلی وقت که شما خرج کنید شما اگر پیسهش کسته زیادتر میشه، خب مطلب شمی است که شما یک سی لایف خور کسته بچت کنید. برای زو کسته ما شما میتونید گوگل کن کمپاوند اینترست کلکولیتر کسته. باز ما برای کمپاوند اینترست کلکولیتر کسته ما کسته یک سرکاری چیزر کسته میگرم اداره کسته یوزن کسته سرکاری اداره از حکومت امریکا است. کلکولیشن چیزا که شما رو اینترست میگیره خود طریقه کلکولیشن چی است که بگه فر مثال ما کسته یک استودنت هستم تازه یونیورسیتی فارغ شدم یا تازه از کالج فارغ شدم، ما کسته د جاب مارکت هم آدم پس ما میخوایم کسته اوور 40 ساله که ما من جاب مارکت هستم ما میخوایم کسته حساب کنم خب ما باید چقدر پیسه بچت کنم در آخر ازی کسته ای پیسه از ما توتال بچت از ما که کدام ای چقدر میشه. دی بسیار امپورتنت شاک شما اندازه بدین شما از هر پیچک و هر کمایی که شما ونین چقدر شما باید کسته بریزو باید کسته بچت کن. خب فرض کو که شما یک کالج استودنت هستین تازه فارغ مایند شما کسته یک بیسیک جاب میکنه. خب مطلب فول مینیمم کم سے کم پیسه که شما میده. فرض کو که شما کسته پر منت 2000 کماین و از منی ازی 2000 شما میگن یار ما 10% کسته ما کسته بچت منم شما چقدر بچت میتونین. چرا ما مینیمم میگم دیگه شما میتونین زیاد کمایی کن چرا که ما د بیست نیویورک است مطلب بیست یعنی استیت نیویورک مثلا خاطر ما کلکولیشن کسته بیست ازی منم به شما میتونین اگر در روپیه کن شما میتونین در ریال کن شما میتونین در کانادین دلار کن در استرالیان دلار کن به هر حال در هر پیسه که شما ملک شما میتونین کلکولیشن کانسپت بیسیکلی سیم است. خب دیگه ما اندازه میزنم که یک بچه است تازه کالج فارغ کرده و موره شده یک بیسیک لیول انتری لیول جاب ملام شه اورم کسته مینیمم پیسه کسته ملام شه کم مردم زیاد کماین از که دل ما دروش مور مینیمم شه درو مگم. خب فرض کو که ما میگه اینیشیل اینوستمنت یعنی ابتدایی اینوستمنت چرا که تو فریش از کالج برو داشتی تو پیسه نداری هم خاطر ما کسته میگم زیرو باز ما میگم خو کسته چرا که ما منتلی تنخواه از ما کسته 2000 مرد زیاد کماین نورمالی بیسیک اینکام کسته دزیدور لیکن مو فرض که تو میگه منتلی ما کسته $2000 کسته کماینم کسته. خب باز من از $2000 ما میگم ما کسته 10% زیر کسته ما اینوست کنم بچت کنم. خب
10% $2000 کسته، $200 میشه. 10% $2000 کسته. خب باز ما میگه خب ما چقدر سال کسته میخوایم. فرض کو که تنخواهی لازمی که تنخواهی زیاد میشه، من یک کار که منی خو 2000 نمونه اوور تایم کسته تو میتونی ایژوکیشن حاصل کنی، سکیلز کو اپگرید کنی، در یک جای کلو کار نی خو لازمی زیاد میشه. لیکن فرض که ما فیکس من میگم $200 مو کسته تا 40 سال کسته، هر ماه مو $200 کسته زمانی خو ایرز کسته 40 سال. بس استیمیتد ریت اینالی اینترست ریت که مطلب شما فرض کنید که یار تو میگه فول لیزی، میگه ما نمیخوایم ریسرچ کنم که در کجا پیسه اینوست کنم، کجا نکنم. تو میگه ما سیفست ایریا میست که ما یک دونه سیوینگ اکاونت جوړ من بانک کست ما ونی سیوینگ اکاونت مینداختم، بس بانک خلاص می بله سیوینگ اکاونت است اینترست میده دیگه. باز بانک ها کست تور 2% میده، اونایی که فول های تور میده تور 3% میده. نمز خاطر ما هایست ترم گم 3% اینترست ریت کسته. بس ویریانس چک اینترست ریت تابال میشه بزرگ کسته مو مگی ایلا کو مو چیزای نمونی دیگه بزنال مو که ایره کلکولیت کنی بزنینچ کسته پیش ما. فرض کو که شما کسته چیزای نکردین، نه خب فرض کو که شما اینترست ریت نگرفتین، اما تر خالی هر ماه $200 کسته شما انداختین تا 200 سال کسته، یعنی گرینچ کسته شما رو شونده. مطلب اگر شما هر ماه $200 انداخته باشین، بچت کرده باشین بغیر ناغت تا 40 سال را توتال پیسه شما کسته $96,000 میشه. لیکن اگر شما می پیسه انداخته منی سیوینگ اکاونت و بانک شما کسته شما را اینترست میده 3% سال، پیسه شما کسته در اوور 40 سال کسته $1,80,091 حساب کن، یعنی پیسه شما کسته تقریبا دبل میشه. بس فرض کو که مو کسته منی استاک مارکت مینداخته، یعنی استاک مارکت کسته که شما مینداخته نو کسته مختلف است. یک کسته که شما منی کو ایندیویدوال کمپانی مینداخته، ایندیویدوال کمپانی هم میتونه تو زیاتر اینترست ریت بده، گروچ زیاتر باشه. اینترست ریت خونجی نمیشه، مطلب اون فایدهش که شما ملام شد چرکی گبسر کمپانیه دیگه. فرم سال اگر شما منی گوگل مینداختین یا فرم سال منی امیزان مینداختین یا فرم سال منی فیسبوک مینداختین، میتونه اینترست ریت شما کلوز بال بورم از میتونه اون کمپانی ناکام شد تاش تاوان چن دیگه مزه خاطر. لیکن اگر شما فرم سال منی S&P 500 مینداختین، منی توتال مارکت مینداختین دیگه S&P 500 مطلب چی است که دمنی امریکا کلانترین 500 کمپانیا که است شما منی زو که است اگر مینداختین اینترست ریت از نورمالی پر ایر که است شما فایده که میده او 7% است. میتونه بعض اوقات 10% باشه، بعض اوقات میتونه زیاد باشه. اون اوریج مطلب مو که است چرکو تابال میشه چیزش که است 7% میده. اگر شما منی د جای بانک منی توتال استاک مارکت مینداختین که است او شما امی $200 شمار کسته دمانی چیزه کسته تقریبا کسته دا 4,79,000 چیزه کسته بدلی منه، یعنی تقریبا کسته تقریبا پیسه شمار کسته 5 برابر منه. یعنی اگر شما کسته دمانی بانک مینداختن که شمار مثلا 2 تا 3% مینداخته و میتونه پیسه شمار دبل کنه. اگر شما خالی بغیر متر مینداختین د پیش خودون سیف منین $96,000 میشه. لیکن اگر شما منی بانک سیوینگ اکاونت مینداختی وزو کسته شما پیسه شما دبل منه. لیکن اگر شما منی توتال استاک مارکت مینداختین میتونه پیسه شما کسته 5 برابر منیش کسته شونه دیگه. یالی توتال استاک مارکت رو گفته نمیتونه منی کسته تابال میشه، میتونه شما منی پیسه لوزم کنین و زمزو خاطر کسته ایر باید شما خودون چون چیزا کنیم از خاطر کسته یک قابل اعتبار سایت رو کسته بریزی آوردم شما باید خودون چون ریسرچ کنید. لیکن ما مقصد از ما چیز بود که اگر فرض مثال شما پیسه خور شما اگر ماهانه از او برو بدارم منین بچت دم منین چقدر مطلب شما میتونین دمانه 40 years کسته بچت کن بغیر اینترست $96,000 مطلب میلیونر جور نمیشن از کسته. خب 40 سال کسته چیزا کسته منی بانک تقریبا کسته twice ازو مطلب تقریبا $200. لیکن اگر شما منی توتال استاک مارکت مینداختین قریب $500 کسته، یعنی 5 برابر کسته پیسه شما کسته میشه. برای اینکه شما بگین یار ما میخوایم ریتایر شونم و 40 سال کان ریتایر شونم برای اینکه ما $1,000,000 کسته منم برای اینکه کسته شما تقریبا در نظر از ما کسته منتلی $400 ضرر دارین که بچت کن. فرض کو پر منت کسته $400 منی
إنام كالكوليت نتون $1,000,000 مش يعني مش توتال كسته تقريبا 40 سال كسته قريب $1,000,000 مش يعني تقريبا 9,58,000 بس مو كسته بس مو منتلی باید کسته از اگر مو بخوایی 40 سال کار کنی هر هفته کسته 200 هر هفته کسته مو از یک پیسه کسته یک ایمان بچت کنی 40 سال کسته از منیش برو بدرد نکرد بیندختی کسته مور آف منی توتال مارکت هم منیش پیسه میندختی مطلب منی هر هفته منی هر ماه منی توتال مارکت مو چقدر اینوست کنی که منی 40 سال کسته مو میلیون کمائی کنی ما $410 دو $410 تو کسته بازم کسته $1,000,000 نمشه ما کسته بیل چیزا کسته $420 کلکولیت کن دیگه اگر شما میخواین کسته تازه یونیورسیتی استودنت کالج استودنت تازه منی جاب کریر مادن شما میخواین کسته فرض سال کسته شما منی امریکاین میخواین کسته پر ماه کسته بچت کن شما باید چقدر بچت کن که منی 40 سال بعد شما $1,000,000 کن بریزو کسته شما منتلی هر منت باید $420 کسته منی توتال مارکت بیندختن منی مطلب S&P 500 کسته که بیندختن 40 سال بعد شما میتونین کسته $1,000,000 کسته بریزی چیزا کن این خوبی ازی است که مطلب شما میتونین تا تیبل هم جور کن تیبل هم شما نشون میده خو اگر شما مطلب کسته $420 پر ماه کسته بچت منین شما کسته اول سال شما چقدر میتونین دوم سال شما چقدر سوم سال چقدر است بس ما خود روی اینترست ریت شما رو نمیگم چرا که اگر شما توتال مارکت نمیندختن اگر شما خالی خودون شما اینوست کنین $420 که شما بیندختین کسته شما $2,00,000 کسته میتونین چیزا کن مطلب اگر شما $420 پر ماه بچت کن بغیر از اینکه شما د پیش خودون اگر شما جمع کنین منی توتال مارکت انداخته شما $2,00,000 منی لیکن اگر شما منی توتال مارکت کسته میندختین بس شما کسته میتونه اگر اینترست ریت شما تقریبا 7% باشه شما کسته میتونه کسته $1,000,000 کسته بو برابر شما کسته خب یک ریزه کلکولیشن بود مقصد از من بود که مطلب کلکولیشن از ما کسته باید فیکس باشه و صحیح باشه مقصد از ما کسته بود که شما یک وی اف تینکینگ کسته برم خوینال ما کسته دوباره یک سمرایز مونم یه است که شما اگر میخواین یک اسکیلز بگیرین برای زو اسکیلز کسته شما تقریبا کسته اگر روزانه 1 घंटा برای زو کار منین شما کسته تقریبا 27 سال زیاد मिलेगा कि شما یک اسکیلز را ماسترز کنین ورش یعنی خوب زبردست استاد کسته دمانی شونین که واقعی یا گودن خوب چیز از منش برو دکن و برای که تقریبا یک کریر اگر شما مورین هر روزانه کسته شما 8 घंटा کار منین هفته 5 روز کسته کار منین شما ونه 40 سال تقریبا 80,000 آورز کسته کار منین پس برای کسته بیشتر خوب صحیح سوچ کن که می 80,000 آورز شما نه صرف کسته زندگی خودون شما خوب تیر شونه شما کسته برای خوب فیوچر کسته جور کن برای آینده نسل خو بلکه امپیکت بیندخته هم برای قوم کسته هم برای انسانیت کسته گو کتا مسئلهش کسته حل کن و برای زو ماشمور ریکمندیشن از من است که د جایزی که برای یک سکیلز فوکس کن برای چند سکیلز کسته فوکس کن بازم خاطر کسته شما خو نمیتونین که یک سکیلز را روزانه घंटा کنین 27 سال بیل که بس برای دیگه سکیلز بورین نو تر خمت عمر انسان کسته چزرم شه برای سی سکیل شما تقریبا 90 سال کسته د کار دن که امزو روز که پیدا مشن دم روز کسته بلیش کسته کار کن پس لازمیه اگر شما میخواین کار کنین سیریسلی برای یک وقت برای چند سکیلز دیولپمنت کار کن و روزانه برای زو تایم بدر کن روزانه کسته برای زو ना बेखानिन कार किन प्रैक्टिस किन ताकि चीज़ें शुम कस्ता एक जाय किशना व आखिरी است की گفتم برای که شما پیسه بچت کن و آخریش کسته د کجا کسته میرسه برای کسته لازمی است که اگر شما پیسه خالی پیش خودون خو میلین او قضیات جمع نموشه حتی که اگر شما منتلی بچت کن و او هیچ برو بدر نکن لازمی است که شما باید مری گو جای او را کسته اینوست کن و اینوستمنت شو کسته شور ریترن داشته باشه بعض اوقات بعضی اینوستمنت کسته میتونه ریترنش کسته بسیار کلان باشه خو این یک سی ریکمندیشن بود که رفلکشنی از ما صرف نبود رفلکشنی
جنریشن زسته منیزی پس پوشتنا کسته ریسرچ بیکت هسته و یک کسته مردمات کراسی دنیا کسته در گرد بر دنیا کسته از مختلف اقوام برای این چیزها کسته پرکتیس منه صرف یک مایند سیت هسته که ما شما رو گفتم که میخواستم برای این استریس کنم که برای کامیاب بودو برای کامیاب شدو یک خاص مایند سیت ضرورت داره شما باید کلکولیشن کن شما چقدر عمر خود چقدر وقت دارین برای سکیلز دیولپمنت چقدر وقت میخواه من کریر شما چقدر تایم شما اسپندین و در بدله زو شما پیسه میلاهم شما پیسه کسته شما میتونین چطور کسته سیف کن چطور بچت کن چطور کسته اینوست کن نی چیزا کسته امپورتنت چیزا است که شما باید خود جمع ریسرچ کن کلکولیت کن چیزا کنین امیدوارم که این ویدیو کسته کارآمد باشه خاص طور پر برای نوجوانایی که تازه کسته از کالج برو درمشن و تازه از یونیورسیتی بدرمشن و منی پرکتیکال لایف کسته قدم میله دیگه ویدیو قدم زی چیزا منم که بیست آف د لک کسته برای تمامیشون کسته نیک خواهشات دارم که کامیاب باشین انشالله کسته تشکر شاوشم خوش